سلام علیکم دوستای نازنین، با امیدی که جور و صحتمند باشید. این آموزش چهارم PHP هست که انشالله در این آموزش ما مکملا PHP Variables یا هم متغیرها را میخوانیم. طوری که ما شما میدانیم که هر زبان به خاطر معرفی کردن و یا هم دیفاین کردن وریبل از خود اصول و قوانین داره. به طور مثال اگر ما میخواهیم در زبان C++ یک وریبل را دیفاین یا هم معرفی کنیم، ما اول از دیتا تایپ استفاده میکنیم، بعدا هم نام وریبل و در آخرش هم سیمیکالن. اما در PHP به خاطر دیفاین کردن وریبل یا هم متغیر ما از دلار ساین استفاده میکنیم، بعدا هم نام وریبل و در آخرش هم سیمیکالن. چون زبان PHP loosely type programming است، به این معنی که ما در PHP دیتا تایپ نداریم. اما زبانهای دیگر مانند C، C++، جاوا، C شارپ بر علاوه از اینکه ما وریبل را دیفاین کردیم، ما باید دیتا تایپ آن را هم مشخص کنیم، چون آنها پروگرامینگش استریک است، اما PHP loosely type است. یعنی در PHP دیتا تایپ مشخص نمی شود و دیتا تایپ یک متحول یا هم متغیر مربوط ولیو همان وریبل است که در آن استور می شود. فار اگزامپل اگر در اینجا ما اکسترا در نظر بگیریم مساوی به 10، ولیو از این 10 یعنی انتیجر است، دیتا تایپش انتیجر. و اگر همین اکسترا ما ولیو بدیم 1.5 اشاری بدیم، دیتا تایپش دسیمل. و اگر ولیو اکسترا ما در دبل کوت نوشته کنیم، استرینگ است. اکنون میایم به پرکتیکل. به خاطر نوشته کردن سنتکس PHP ما از قوس زاویه شروع، سوالیه PHP، بعدا هم سوالیه قوس زاویه بسته. یعنی ما به این شکل میتونیم سنتکس PHP را نوشته کنیم و این را ذخیره میکنیم در داخل درایو C، فولدر زمپ و htdocs. نام میتیم، نام را هرچی داده میتونیم، فار اگزامپل first.php. به خاطر دیفاین کردن وریبل ما در PHP از دلار ساین استفاده میکنیم، بعدا هم نام وریبل خود. همیشه به یاد داشته باشید که به خاطر نامگذاری نام وریبل ما میتونیم از استرینگ استفاده کنیم، کاراکتر استفاده کنیم، ولی ما نمیتونیم که از دیجیت یا هم از عدد استفاده کنیم. در اینجا ما نام وریبل خود را نام دادم، بعدا هم یک ولیو میدیم 10. در اینجا قیمت نیم ما مساوی شد 10، یعنی دیتا تایپش انتیجر است. و اگر ما همین نیم مساوی میشد با در داخل دبل کوت نوشته کنم، دیتا تایپ از این میشد با استرینگ. و اگر به همین نیم ما ولیو بدیم 1.5 ای فلوت میشه. خوب، میایم به اگزامپل. یک وریبل را ما دیفاین میکنیم و به این ولیو میتیم 10. وقتی که ما میخوایم همین قیمت x ما نمایش داده شود، در PHP ما از ایکو استفاده میکنیم، بعدا هم دلار ساین و نام وریبل خود، بعدا هم سیمیکالن. این ما ذخیره و در براوزر میبینیم. لوکال هاست، بعدا هم نام فایل ما. نام فایل ما first.php بود. این ولیو را برای ما پرینت یا هم نشان داد. و اگر ما یک وریبل دیگر را $_ x کلان را ما دیفاین کنم و به این قیمت بدم، فار اگزامپل hello، و این را ما ایکو $x کلان ذخیره و در براوزر چک میکنیم. هر دویش را نشان داد. اگر شما باید داشته باشید که ما خوانده بودیم PHP کیس سنسیتیو است، به این معنی که PHP حساس است. اگر ما وریبل x خود را دیفاین کنیم همراه با x کلان فرق دارد. اکنون میایم یک وریبل دیگر را ما دیفاین میکنیم. فار اگزامپل این را ما فلوت میتونم و مساوی میشد با ولیوش 1.5 و این را ما ایکو فلوت. و باید داشته باشید که پیش از اینکه ما وریبل خود را پرینت کنیم باید از دلار ساین هم استفاده کنیم. این ذخیره در براوزر میبینیم. این هم 10 هلو و 1.5. به خاطر بریک کردن یا هم لاین بریک میتونیم که در داخل دبل کوت از تگ های HTML استفاده کنیم، BR. و در اینجا هم به خاطر کالکتنیت نقطه بعدا هم BR ذخیره و
در براوزر میبینید به این شکل نمایش داده میشه. اگر ویدیو خوشتان آمده باشد پلیز لایک کنید و به خاطر ریگولر آپدیت چینل ما را سابسکرایب کنید.